درود دوستان نازنینم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. در خدمتتون هستم با یه آموزش دیگه و باز هم کیف، اونم با نخ معروف رافیا. یه کیف خوشگل تابستونی که مناسب فصله و به خاطر طرح و مدلش جزو پرفروشترین کیف ها هست. دوستانی که در حوزه ثبت سفارش از کیف های رافیا هستن، این کیف میتونه بهترین گزینه برای شما باشه. لوازمی که ما نیاز داریم رافیای تابیده یا رافیای نواری هست. قلاب شماره 3.5 اگر سفت میبافین، قلاب شماره 4 و اگر هم دوست داشته باشین که کیفتون آستر داشته باشه، احتیاج داریم به آستر، زیپ و سرزیپ. نحوه آستر کشی کیف در انتهای ویدیو بهتون گفته میشه. پس با من همراه باشین و از آموزش و بافت این کیف خوشگل لذت ببرین. برای بافت این کیف ما 40 تا زنجیره میزنیم. 40 تا زنجیره برای بافت میزنیم. توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره‌ای که برای بافت در نظر داریم به اضافه یک زنجیره اضافه تر میکنیم. یعنی 41 زنجیره ما الان داریم. زنجیره آخر رو رها میکنیم، میایم از روی این زنجیره کار رو به این صورت میچرخونیم و از سمت پشت بافت رو شروع میکنیم. ببینید ما باید این رشته های نخ رو این و این رو بافت بزنیم که سوراخی روی بافتمون ایجاد نشه. پس باید کار رو بچرخونیم. و از این طرف بافت بزنیم. ببینید این رشته نخ اول رو کاری بهش نداریم، رشته نخ دوم یا وسط رو میبافیم. این به صورت بافت پایه کوتاه. 1 2 3 4 شروع میکنیم روی همه زنجیره ها بافت میزنیم. این باعث میشه که از این قسمت بافت روی زنجیره ها سوراخی ایجاد نشه و بافتمون منسجم بشه. پس روی همه پایه ها بافت میزنیم تا برسیم به اولین پایمون. به انتهای رج که رسیدیم، ببینید آخرین پایه ما اینجا هست. خب گفتیم میایم پایه وسط، رشته نخ وسط رو میگیریم، یعنی این، و بافت میزنیم. چون میخوایم از کناره ها بافت ما افزایش پیدا کنه، پس میایم داخل این پایه رو 3 تا پایه کوتاه میبافیم. یه دونه که بافتم من، 2 تای دیگه هم در کنار همین پایه میبافم. 1 و 2. ببینید این میشه بافت ما. حالا باید کار رو بچرخونیم، از این طرف زنجیره ها بافت بزنیم. خب ببینید اولین پایه اینجا هست. قلاب رو میبرم زیرش و بافت میزنم. حالا این نخی که اضافه دارین رو هم میتونید همزمان ببافینش. پس من این پایه رو میشکافم، این نخ رو هم به این صورت میارم توی بافتم و همزمان با پایه ها میبافم که هم پنهان بشه، هم اینجا بافتم سفت بشه. خب پایه دوم اینجا هست. ما باید قلاب رو الان اینجا دیگه باید ببریم زیر این 2 تا گندمی. ما اینجا 2 تا گندمی میبینیم. خب میبریم زیر این 2 تا و بافت میزنیم. این نخ اضافه رو هم همزمان ببافیم به این صورت. 2 پایه سوم اینجا هست. 3 4 5 6. پس روی این پایه ها ما بافت میزنیم. ببینید چقدر بافت ما فشرده و منسجم شده، فضای خالی توی بافت نداریم. این نخ اضافه رو هم میاریم توی بافت و میبافیم و از سمت پشت هم اصلا مشخص نمیشه. خب ما بقیه پایه ها رو میبافیم تا برسیم به اینجا که اینجا هم باید کار رو افزایش بدیم. من الان رسیدم به انتهای رجم. این آخرین پایه‌ای هستش که باید بافت بزنم. برای اینکه دو سر بافت ما یک شکل بشه، یعنی این قسمت هم مثل اینجا 3 تا پایه کنار هم داشته باشیم، میام اینجا رو 2 تا پایه کوتاه کنار هم میبافم، یه دونه هم پایه بست روی اولین پایه میزنم، از این قسمت هم پایه های من به 3 تا پایه میرسه. پس میام اینجا 2 تا پایه کوتاه کنار هم میبافم. 1 2. این اولین پایه ما هست، یعنی شروع بافت. میام اینجا یه پایه بست میزنم، قلابم رو زیر 2 تا گندمی ها میبرم، نخ رو از این زیر
یعنی از زیر این دوتا رد میکنم. حالا نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه. ببینید این قسمت گوشه بافت هم ما 3 تا پایه کوتاه رو مثل این طرف داریم. حالا از اینجا دیگه بافت ما تبدیل میشه به پایه های بلند. پس میایم اولین پایه‌ای که اینجا هست یه دونه پایه بست هم اینجا میزنیم که کار رو برسونیم روی این پایه و پایه بلند ها رو شروع میکنیم. توی قلاب بافی برای پایه بلند ابتدای رج باید با 2 الی 3 تا زنجیره شروع بشه. خب من 1 2 3 تا زنجیره سفت میزنم، یعنی اینجا شروع رجم هست. حالا شروع میکنم روی پایه کوتاهایی که از اینجا دارم روی هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. این 3 تا زنجیره مربوط به این پایه هست. پس این پایه رو من بافتم، میام روی خونه بعدی، یعنی از اینجا پایه بلندم رو شروع میکنم. پس دقت کنید که اشتباه نیاین اینجا بافت بزنید. این 3 زنجیره مربوط به این خونه است. پایه‌ای که الان باید بافته بشه اینجاه. پس از اینجا کارم رو شروع میکنم، پایه بلند میبافم. روی پایه بعدی پایه بلند. روی هر کدوم از این پایه ها یکی یه دونه پایه بلند میبافم تا برسم به این قسمت از بافتم که 3 تا پایه کوتاه کنار هم داشتم که از اینجا باید دوباره کار رو افزایش بدیم. به این 3 تا پایه که رسیدین اینجا روی هر پایه 2 تا پایه کنار هم میبافین. این اولی هست، 2 تا پایه بلند کنار هم. یکی دیگه هم دقیق کنارش 2. این پایه وسط هم هست، یعنی پایه دوم، یه پایه بلند جفت کنارش. این هم پایه سوم هم هست، روی این هم 2 تا پایه بلند کنار هم میبافم. خب دوباره شروع میکنم از اینجا. روی این پایه ها هر کدوم یکی یه دونه بافت میزنم تا برسم به سمت دیگه یه بافت. از اون 3 تا پایه کوتاهی که کنار هم داشتیم از اونجا هم باید مثل اینجا کار رو افزایش بدیم. به این 3 تا پایه کوتاه که رسیدیم مثل طرف دیگه که افزایش دادیم اینجا هم باید کار افزایش پیدا کنه، یعنی روی هر پایه یک پایه جفت پایه بلند 1 2. روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم 1 2. پایه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم 1 و 2. حالا باید بافت رو به 3 زنجیره شروع اتصال بدیم. ما برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. اینجا زنجیره سوم ما هست. قلاب رو میبریم وسط زنجیره، نخ رو از داخل زنجیره رد میکنیم. حالا نخ جلوی قلاب از داخل نخ روی قلاب باید رد بشه، یعنی با پایه بست کار رو ما اتصال میدیم. این میشه 2 سر بافت ما که افزایش پیدا کرده. خب حالا میخوایم رج بعدی رو شروع کنیم. پس شروع کار با 3 تا زنجیره هست. 3 تا زنجیره معادل با 1 پایه بلند. میایم روی پایه بلند بعدی که اینجا هست دوباره بافت پایه بلند میزنیم. روی پایه بعدی یه دونه. روی این قسمت ها از بافت هر کدوم یه دونه بافت میزنیم تا برسیم به این طرف که پایه بلند هامون رو افزایش داده بودیم. ببینید اولین پایه بلند جفت ما اینجا هست، دوباره از اینجا باید کار افزایش پیدا کنه. پس این قسمت ها هر کدوم یکی دونه بافته میشه تا برسیم به اینجا. اگر اولین پایه بلندتون رو گم میکنید میتونید روش یه دونه مارکر یا نشانگر بذارید که بدونین کدوم خونه هست. به اولین پایه بلند که رسیدین اینجا باید اولی رو جفت ببافین، یعنی دوباره 2 تا پایه بلند کنار هم، یکی دیگه هم کنارش 2. پایه بعدی رو تک میبافین، یعنی یه دونه پایه بلند. ببینید این پایه میشه یه دونه پایه بلند. پایه بعدی دوباره جفت 1 2. پایه بعدی تک یعنی یه دونه. دوباره پایه بعدی یعنی این پایه جفت بافته میشه 2 تا پایه بلند 1 2. پایه بعدی تک. ببینید ما از این طرف بافت که شروع کردیم 1 2 3 تا پایه جفت داریم، 3 تا پایه تک 1 2 3، یعنی همون 6 تا پایه رو داریم. اون 6 تا پایه رو دوباره افزایش دادیم، اومدیم جفت بافتیم، 3 تا از پایه ها رو جفت بافتیم. خب این پایه ها رو دوباره از اینجا شروع میکنیم، هر کدوم یکی یه دونه بافت میزنیم. به این قسمت هم رسیدیم، اینجا باید کار رو دوباره افزایش بدیم. خب به اولین پایه جفت که رسیدیم دوباره یه دونه پایه جفت
میبافین. 1 2 پایه بعدی تک یعنی یه دونه، بعدی جفت یعنی 2 تا کنار هم، 1 2 بعدی تک یعنی یه دونه، بعدی جفت 1 2 بعدی تک. حالا میایین بافت رو به 3 زنجیره شروع 1 2 3 روی زنجیره سوم با پای بست اتصال میدین. این میشه رج دوم بافت ما. حالا یک رج دیگه ما باید این قسمت رو ببافیم. ببینید این یک رجی که الان داریم میبافیم دیگه از دو قسمت بافت افزایش نداریم، یعنی هر تعداد پایه‌ای که از اینجا دارین روی هر کدوم یه دونه میبافین. شروع کار با 3 زنجیره هست، سعی کنید 3 تا زنجیره رو سفت ببافین. 1 2 3 پایه بعدی اینجا هست یه دونه، روی همه این پایه ها یه دونه بافت میزنیم. به گوشه بافت که رسیدین گفتیم دیگه افزایش نداریم، یعنی روی هر کدوم از این پایه ها دوباره یه دونه بافت میزنید. این قسمت ها رو هم کامل میبافین. اینجا هم به همین صورت افزایش دیگه نداریم، میبافیم تا برسیم به سر رج که اینجا اتصال میدیم و بدنه کیف رو باید شروع کنیم. خب این میشه بدنه کیف ما. اینجا میخوام یه نکته رو بهتون بگم. ببینید شما میتونید این کیف رو طوری ببافین که این قسمت که الان برای کفی هم بافتین همزمان در امتداد بافت بدنه قرار بگیره، یا اینکه اگر دوست داشته باشین میتونید کفی رو به این حالت بازش کنین. ما ببینید برای کفی یه رج پای کوتاه داریم، 3 رج پای بلند. این رج آخر پای بلند که کار رو افزایش ندادیم دیگه کاری به این نداریم. این 2 رج پای کوتاه و این قسمتی که برای شروع بافت یعنی پای کوتاه این 2 رج پای بلند ها و این یک رجی که برای پای کوتاه و کفی بوده رو شما میتونید اتو بزنید. ببینید کار رو به این صورت باز کنید. این رج آخر رو گفتم این قسمت رو اتو نزنید، فقط این 2 تا پای بلند ها و این قسمت رو اتو رو میتونید لبش رو روی این قسمت ها قرار بدین و اتو بزنید. از این طرف هم به همین صورتی کلا میتونید کار رو به این حالت روی میز اتو قرار بدین. این یک رج رو اتو نزنین، این 2 رج پای کوتاه و این 2 رج پای بلند و 1 رج پای کوتاه رو اتو بزنید که توی بافتتون زمانی که کیفتون تکمیل میشه فقط این 1 رج پای بلند در راستا و امتداد بدنه کیفتون قرار بگیره. حالا میگم سلیقه دیگه، من مثلا شاید خودم دوست داشته باشم که این پای بلندها که برای کفی بافتم در امتداد بدنه کیفم قرار بگیره. حالا برای بافت مدل اینجا ببینید وقتی کفی رو تکمیل کردین آخرین رج رو که بافتیم میایم به 3 زنجیره از این قسمت اتصال میدین. بافت بدنه کیف ما هم کلا پای بلنده. شروع کار با 3 تا زنجیره است. 1 2 3 تا زنجیره معادل با یک پایه بلند. میان کنار 3 زنجیره، دقت کنید کنارش یعنی اینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 و 2 تا خونه رها میکنیم یعنی نمیبافیم، یعنی این پایه و این پایه بافته نمیشه. میایم روی پایه سوم 1 2 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 2 3. هیچ زنجیره ما بین این پایه بلند ها ما نداریم. دوباره 1 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 2 3. دوباره 2 تا خونه رها 1 2 روی خونه سوم 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. ببینید مدل بدنه کیف به این صورت هست. 3 تا پایه بلند، 2 تا خونه رها میکنیم روی پایه سوم، دوباره 3 تا پایه بلند، 2 خونه رها، 3 پایه بلند، 2 خونه رها، 3 پایه بلند. دور تا دور رو ما به این صورت میبافیم. حتی این قسمت کناره ها هم به همین صورت بافته میشه. من رسیدم به قسمت انتهای بافت. ببینید من از اینجا اگر بخوام 2 تا خونه رها کنم روی خونه سوم بافت بزنم، از اینجا یه دونه پایه برام باقی میمونه و این قسمت بافتم نامرتب میشه. پس به جای 2 تا خونه یه خونه رها میکنم. ببینید یه خونه رها میکنم، یک پایه از اینجا میبافم. 1 2 3 تا پایه بلند کنار هم. حالا از اینجا 2 تا خونه رها میشه، میام به شروع بافتم که 3 تا زنجیره داشتم روی زنجیره سوم 1 2 3 با پایه بست اتصال میدم.
این هم قسمت گوشه بافت هست. این میشه رج اول بافت ما. ببینید 3 تا پایه بلند کنار هم، از قسمت پایین هم 2 خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم بافت میزنیم. حالا رج دوم و ما بقیه رج ها به این صورت بافته میشه که ما این مدل رو، یعنی 3 تا پایه بلند رو داریم، منتها باید ما بین اینا بافت بزنیم، یعنی داخل این فضاها دوباره این بافت رو باید تکرار کنیم. برای اینکه بافت رو ما برسونیم به این فضا، میایم روی 2 تا پایه بلند بعدی هم روی هر کدوم پایه بست میزنیم. اینجا که به 3 زنجیره اتصال دادیم با پایه بست، میایم روی این پایه بلند قلاب رو زیر این 2 تا گندمیا میبریم و با پایه بست کار رو اتصال میدیم. این اولین پایه، این هم پایه دومم. گفتیم پایه بافت ما باید ما بین این 2 تا گل ها باشه، ما بین این گل ها بافته بشه. پس میایم از اینجا، یعنی از این زیر هم یه دونه پایه بست میزنیم به این صورت و دوباره مدل رو شروع میکنیم. شروع کار با 3 زنجیره هست، 1 2 3، 2 تا پایه بلند کنارش، 1. ببینید ما داریم از این زیر بافت میزنیم دیگه، از اینجا 2 تا پایه بلند کنارش که با 3 زنجیره شروع بافت در مجموع میشه 3 تا پایه بلند. حالا میایم اینجا ما بین این 2 تا، یعنی این وسط، دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم، 1 2 و 3. دوباره ما بین این 2 تا، این وسط، دوباره 3 تا پایه بلند بافته میشه، 1 2 3. خب به این صورت ما رج دوم رو تکمیل میکنیم. ببینید تکرار همین بافت هست که ما بین پایه های مدل رج قبل بافته میشه. خب به انتهای رج که رسیدیم، آخرین طرح گل رو که بافتیم، باید بیایم به 3 زنجیره، یعنی از این گل روی 3 زنجیره‌ای که دارین 1 2 3 روی زنجیره سوم با پایه بست کار رو اتصال بدیم. ببینید این میشه رج دوم مدل ما به این صورت. حالا میخوایم رج سوم رو شروع کنیم. رج سوم رو هم آموزش میدم، ما بقیه رج ها هم طبق همینجا بافته میشه. ما باید ما بین این پایه ها، ما بین این گل های ستایی، یعنی اینجا بافت رو شروع کنیم. پس میایم روی این 2 تا پایه بلند دوباره پایه بست میزنیم، روی هر کدوم یه دونه، 1 2. ببینید میخوایم ما بینش بافت بزنیم، پس از این زیر یه دونه پایه بست از اینجا میزنیم که کار رو رسونده باشیم به این وسط و دوباره مدل رو شروع میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند کنارش، یعنی اینجا 1 و 2. میایم ما بین این 2 تا، ما بین این 2 تا گل این وسط، دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم. این میشه بافت بدنه کیف ما، یعنی 3 تا پایه بلند کنار هم ما بین پایه بلندهای رج قبل، ما بین 3 تا پایه بلندهای رج قبل بافته میشه. ببینید به این صورت بافت ها به این حالت پله پله روی هم قرار میگیرن. این رج که تکمیل شد، اینجا 3 تا پایه بلند رو که بافتیم، میایم به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدین، روی این پایه یه پایه بست، اینجا یه پایه بست، اینجا هم یه پایه بست که کار رو برسونین بین این 2 تا و دوباره از اینجا مدل رو شروع میکنین. حالا دیگه دست خودتونه که بخواین تا چند رج مدل رو ببافین. این قسمت ها رو میبافیم تا بریم سراغ بافت دسته کیفمون. خب عزیزان، من بدنه کیفم رو تا اندازه‌ای که مد نظرم بوده بافتم. من این قسمت ها رو که به این حالت پله پله روی هم قرار گرفتم تا 16 رج بافتم. شما دوست داشته باشین میتونید بلندتر هم ببافید. حالا برای دسته کیف نکنید، شما کیف رو از اینجا که نکنید ما پله پله بافتیم و شروع کارمون با 3 زنجیره بوده به عنوان پشت کیفمون در نظر میگیریم، کاری به این طرف نداریم. کار رو باید بچرخونین از قسمت روی کیف. بعد از اینکه حالتون اندازه مورد نظر بافتین، نختون رو قیچی میکنید. نکنید آخرین پایه اینجا هست، میبافین و به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست باید کار رو اتصال بدین. اینجا نختون رو قطع میکنید. حالا برای قسمت دسته کیف شما باید به صورت چشمی این قسمت وسط کیف رو مشخص کنید. شما کیف رو میذارین جلوتون و به صورت چشمی کیف رو مشخص میکنید. الان پایه‌ای که برای من قسمت وسط کیفم افتاده این پایه هست. من اومدم اینجا روی این پایه و از سمت زیر
دقیق از سمت روبروش مارکر گذاشتم، یعنی این دو طرف بافتم رو به هم وصل کردم. از اینجا هم به همین صورت، یعنی ما این پایه رو به عنوان حالا مثلا درب کیفمون در نظر میگیریم و از اینجا شروع میکنیم پایه ها رو میبافیم برای دسته کیف. برای این طرف هم به همین صورت از اینجا کار رو شروع میکنیم و برای دسته کیف بافت میزنیم. پس شما قسمت وسط کیف رو مشخص میکنین به صورت چشمی و بافت میزنین. برای بافتن نکنید اینجایی که من مارکر قرار دادم میام یک خونه قبلش ما بین این دوتا پایه از اینجا قلابم رو وارد بافت میکنم و نخم رو میارم توی بافت. نخ رو جلوی قلاب گیر میدم، از اینجا ردش میکنم و 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. میام اینجا ما بین این دوتا بافت همین مدل رو دوباره تکرار میکنم، یعنی 3 تا پایه بلند کنار هم. 1 2 و 3. دوباره میام اینجا این بافت رو تکرار میکنم. همه این پایه ها رو میبافم تا دیگه برسم به اینجا که مارکر گذاشتم. این خونه که مارکر گذاشتم، حالا به اینجا رسیدم دوباره براتون توضیح میدم. من الان رسیدم به انتهای رجم. این آخرین طرح گلم هست که بافتم. حالا میایم اینجا یه دونه پایه بلند میبافم. برای شروع کار 3 تا زنجیره زدم که معادل با 1 پایه بلند بود. انتهای بافتم باید با یه دونه پایه بلند تکمیل بشه، چون میخوایم بافت ما حالت کج و اریب به خودش بگیره. ببینید یعنی این خونه‌ای که روش مارکر زدم، خب قبلش اینجا پایه بلند بافته میشه. حالا این قسمت از بافت ما به صورت رفت و برگشت بافته میشه. خب حالا برای رج برگشت 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو میچرخونیم، یعنی از سمت داخل کیف میخوایم بافت بزنیم. میایم ما بین این پایه ها مدل رج های قبل رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی 3 تا پایه بلند کنار هم که ما بین این پایه ها بافته میشه. دوباره میایم اینجا 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به اینجا. به انتهای رج که رسیدین، ببینید آخرین طرح گل رو که بافتین، اینجا 3 زنجیره برای شروع کار داشتیم. میایم روی 3 زنجیره، یا اگر براتون سخته ما بین 3 زنجیره و این گل، یعنی این وسط، یه دونه پایه بلند میبافین. ببینید بافت ما حالت کج و اریب به خودش میگیره. حالا برای رج رفت 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو میچرخونیم. از این طرف دوباره شروع به بافت میکنیم. میایم ما بین این دوتا این بافت رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی 3 تا پایه بلند کنار هم. 1 2 3. دوباره اینجا 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم تا این قسمت از بافت. ببینید آخرین پایه بلندی که ما میبافیم یعنی طرح 3 تایی اینجا هست. دوباره میایم ما بین این 3 تا زنجیره و پایه بلند از این زیر یه دونه پایه بلند کامل میبافیم که این رج هم تکمیل بشه. ببینید به انتهای رج که رسیدین، گفتیم یه دونه پایه بلند باید ما بین 3 زنجیره و این بافت داشته باشیم. خب برای رج بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. ببینید ما بین این دوتا بافت رج های قبل رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی 3 تا پایه بلند کنار هم. به قسمت انتها هم که رسیدیم، یعنی اینجا ما بین این دسته و این 3 تا زنجیره اینجا باید یه دونه پایه بلند ببافیم. ببینید به قسمت انتها که رسیدین یه دونه پایه بلند از اینجا میبافیم. ببینید این قسمت بافت به این صورت میشه. کار کاهش پیدا میکنه، توی هر رج یه پایه کم میشه و این قسمت بافت هم حالت کج بافته میشه. این قسمت رو ما به این صورت میبافیم تا تعداد پایه هامون دیگه از این قسمت کاهش پیدا کنه. حالا من این قسمت ها رو میبافم، دیگه تعداد پایه ها رو میتونین کم کنین که دیگه حالا هرچی که مد نظرتون هست، یعنی مثلا میتونین 2 تا یا 4 تا از این پایه های طرح گل داشته باشین که برای بند کیفتون ازش استفاده کنین. خب عزیزان ببینید من قسمت بند کیف رو بافتم. گفتم اینجا کار کاهش پیدا میکنه و بافت حالت اریب به خودش میگیره. من انقدر بافت رو بافتم تا این پایه های 3 تایی که کنار هم میبافتیم به 3 تا خونه رسیده. 1 2 3.
یه پایه بلند از این طرف، یه پایه بلند هم از این طرف داریم. حالا اینجا دیگه پایه هامون رو ثابت نگه می‌داریم که بند کیفمون رو بتونیم ببافیم. خب شروع کارمون دوباره با 3 تا زنجیره هست. ببینید ما الان 1 2 3 تا طرح گل داریم. یه دونه طرح گل اینجا میبافیم، یه دونه اینجا، یعنی کاهش پیدا میکنه، میشه 2 تا. 1 2 3 تا پایه بلند کنار هم، دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم، 1 2 3. ما بین این 3 تا پایه بلند و این 3 زنجیره اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. ببینید بافت ما کاهش پیدا کرد، شد 2 تا. حالا برای رج بعد 1 2 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم و از اینجا شروع به بافت میکنیم. حالا اینجا ما دوباره باید 3 تا پایه بلند داشته باشیم، یعنی این قسمتی که برای بند کیف میبافیم توی یک رج 3 تا طرح گل هست، توی یک رج 2 تا. الان اینجا باید تبدیلش کنیم به 3 تا. ما 3 تا زنجیره زدیم. ببینید زنجیره ها رو چون میخوایم به این حالت ببافیم، یه کمی سفت‌تر ببافیم یا 2 تا زنجیره بزنیم. 1 2 3. حالا کار رو میچرخونیم. ببینید اینجا این 3 زنجیره‌ای که زدیم از این وسط 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2. میام یه پایه بلند اینجا میبافیم. 1 3 تا پایه بلند معذرت میخوام. 2 3 تا پایه بلند کنار هم، 3 تا پایه بلند هم اینجا، یعنی ما بین این دسته 3 تایی و 3 زنجیره. 1 2 و 3. الان تعداد پایه های ما رسید به 3 تا. حالا 2 یا 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو میچرخونیم. ببینید برای اینکه بافت ما از این قسمت 2 تایی در بیاد، 3 تا زنجیره رو که زدیم، یه دسته از اینجا میبافیم، یک دسته هم از اینجا. 1 2 3. یه دسته هم از اینجا. 1 2 و 3. حالا میام یه دونه پایه بلند، دقت کنید ما 3 تا پایه از اینجا داریم دیگه، 2 تا پایه بلند 3 زنجیره. ما بین 3 زنجیره و این 2 تا پایه بلند، یعنی اینجا یه دونه پایه بلند از این قسمت میبافیم که شروع کارمون با 3 زنجیره بوده، اتمام کار هم با 1 زنجیره تکمیل بشه. حالا برای رج بعد دوباره پایه ها باید بشه 3 تا. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. از همینجا 2 تا پایه بلند کنار 3 زنجیره میبافم. اولین دستم کامل میشه. دسته دومم بین این 2 تا هست. 1 2 3. دسته سومم اینجا هست. 1 2 3. ببینید این قسمت میشه بندی که روی دوش قرار میگیره. گفتم توی یک رج میشه 2 تا دسته 3 تایی، توی یک رج میشه 3 تا دسته 3 تایی. پایه ها ثابته. میبینید دیگه بافت کج هم نیست، از دو طرف صاف هست بافتمون و به این صورت بافته میشه. این میشه یک قسمت از بافت کیفمون. حالا این رو دیگه تا اندازه‌ای که میخواین روی شونه قرار میگیره میبافین. البته این رو هم بگم شما این طرف رو هم باید ببافین و وقتی به این قسمت ها رسیدین دو طرف باید طوری بافته بشه که روی شونه قرار بگیره. پس این یه قسمت نباید خیلی بلند بافته بشه. حواستون باشه که این قسمت هم باید تکمیل بشه و بعد در انتها دو قسمت بافت به هم وصل میشن، یعنی اینجایی که برای قسمت شونه هست. خب این قسمت رو که تکمیل کردین، حالا از اینجا که میخواین کار رو شروع کنین، کار رو میچرخونین. خب و اینجا که مارکر گذاشتین، از اینجا بافت رو باید شروع کنین. نخ رو میارین توی بافت، 3 تا زنجیره میزنین. دقیق قرینه این طرف رو که بافتین برای همین طرف باید تکرار کنین. 3 زنجیره میزنید. اینجا بافتای 3 دسته های 3 تایی رو داریم. به قسمت انتها هم که رسیدین با یک پایه بلند کار رو تکمیل میکنین. دوباره 3 زنجیره میزنین، کار رو میچرخونین، میایین بین این پایه بلند و دسته 3 تایی پایه بلند رو 3 تا پایه بلند رو تکرار میکنین، یعنی دقیق تکرار این قسمتی که آموزش دادم رو برای این طرف میبافین. فقط نکته‌ای که داره و مهمه
اینه که شما از این قسمت نکنید پایه ها رو جدا کردین و از اینجا کار رو شروع کردین بافتین. اینجا توی این رج باید دسته های ستایی رو بشمارین. مثلا اگر 14 تا هست، از این طرف هم باید توی این رج اول که شروع بافت است حتما 14 تا بشه. زمانی که میخواین این قسمت رو جدا کنید و مشخص کنید، میتونید اون لحظه این قسمت پایه ها رو بشمارین که کم و زیاد نشه پایه هاتون. بعد این طرف که گفتم قرینه اینجا هست، آموزشش رو نگاه کنید و این طرف کار رو هم به این صورت ببافید. ببینید اینجا بافت ما حالت کج و اوریبی به خودش گرفته. خب عزیزان، من کیف رو بافتم و تکمیل شده. اینجا مربوط به قسمت بالای کیف و اینجا هم مربوط به بند کیف هست. این قسمت های بند کیف رو از اولین رج که ما پایه 3 تایی داشتیم بعد 2 تایی و 3 تایی شد، از این رج من 14 رج بافتم. آخرین رجی هم که بافتم 2 تا دسته 3 تایی دارم. یک طرف رو که بافتم نخ رو قطع کردم، یک مقدار نخ اضافه گذاشتم، طرف دیگر رو هم بافتم و اینجا بافت من تکمیل شده. خب اینجا نخم رو قیچی میکنم، از این طرف نخ رو کوتاه‌تر قیچی میکنم، از داخل بافت به این صورت این رو آزاد میکنم. حالا از این قسمت که این نخ رو بلندتر در نظر گرفته بودم، نخم رو داخل سوزن پلاستیکی میکشم و این دو طرف رو به هم وصل میکنم. ببینید شما اینجا این نخ رو که قطع کردین، بیاین از یه خونه قبلش از سمت داخل این نخ رو بکشونین به سمت پایین. البته این نیستش، اینه، من اشتباه گرفتم. ببینید یه خونه برگردیم به عقب، این نخ رو بکشونین به سمت پایین که اذیت نکنه و این دو طرف رو به این حالت روی هم قرار میدین و با کمک سوزن پلاستیکی به هم وصل میکنید. اینجا ببینید ما 3 تا زنجیره داریم، میایم روی زنجیره سوم این قسمت رو به هم دیگه وصل میکنیم. ببینید دو طرف بافت رو به هم میچسبونیم. خب حالا میایم از این قسمت و خونه روبروش. البته بهتره که 2 تا رشته نخ گرفته بشه، یه رشته نخ از این طرف، یه رشته نخ از این طرف. اینا رو به هم میچسبونیم، میدوزیم از آن. خب به این صورت. خب تا قسمت انتها این کار رو انجام میدیم. بعد از اینکه این قسمت رو دوختین، این نخ اضافه رو قیچی میکنین. ببینید این نخ رو از سمت داخل برگردونین به سمت زیر. حالا این دو رشته نخی که دارین رو به هم گره بزنید و اضافهش رو کلا قیچی کنید. خب این میشه کامل شده یک کیف ما. بدنه یک کیف به این صورته. اینجا هم قسمت بالای کیف و بند کیفمون هست. ببینید برای اتو کشی شما از سمت داخل اتو رو روی این قسمت ها قرار میدین از دو طرف. این قسمت هایی که مربوط به بند و دسته کیفمون هست، ببینید روی هم قرار میدین به این صورت. از سمت داخل اینجا رو اتو میزنید، از سمت این یک طرف رو هم از سمت داخل اتو میزنید، بعد روی هم قرار بدین که کاملا موازی هم قرار بگیرن و از سمت بیرون هم اینجا رو کاملا اتو میزنید. این قسمت هم به این صورت. این قسمت هایی هم که مربوط به بند هست، از این طرف اینجا رو کامل اتو میزنید که کاملا صاف و خوشگل بشه. اگر دوست داشته باشین میتونید این کیف رو آسترکشی هم انجام بدید. نحوه آسترکشی این مدل کیف ها توی کانال هست، لینکش رو الان بالای صفحه میتونید مشاهده کنید. آستر رو میدوزید طبق آموزشی که بهتون دادم
داخل کیف قرار میدین. یک کمی ببینید یک کوچولو باید پایین تر از این قسمت لبه آستر رو با کوک های ریز به این قسمت ها بدوزین و وصلش کنین. خب این هم تکمیل شده این کیف و آموزش. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. کانال رو سابسکرایب کنید چون قراره کلی آموزش و بافت‌های خوشگل با نخ رافیا بهتون یاد بدم.